تو و زینب مال راه بوملا. یعنی چه این نجم کرد؟ بهتره تش آسان ولی که نیبود تا آخر بود. تو میگی همه زحمت زبان مجا هر مشکلی داشتی نیتری سرم حساب کارو مثل تو همه تو قوی جواب نمیدی. اسماعیل رفع سرنوشت خوش. تو مجبورابی داری هوای بهار چقدر خوبه. رفت لمس زاد. سلام. خوبی؟ خوشو. ما اسماعیل چه شدی؟ اسماعیل هم میرینه. زنگ از وجه شما قرار بیتیم دواسته از تو نگوشش خوردی. ما خب شدیم اومد گفتیم خود اسماعیل باش حرف بزن اگری خواه واسه باش ماشین ناریم اگری خواه بیا هم باش ماشین آخ دوست قرار بیده شو واسه شو نیست بشاید گوشش زنگ خواهد زیاد در اومد تو زنگ زیاد یا بهش کده اومد اسماعیل دیور راحت نیست اومه ای رو که بخواه وسیله زمکنه کار دارم بیا نیخواد جا رو بس کنیم نیخواد این خرابوی هم تا برم بشینیم راحت با هم بیا بریم هوا هم سرد یا خورده و بعد دیرومه بیا بریم بشینیم خب مدونید از دوست ایسین روح ذات اومد را
همیشه خمه حساب وسیله رو داشت کجا خبر چرا من باقی اینو تا بی اسماعیل بکنیم تیم بیا باز نیست بشه زن جایزه تا حساب ما فقط خواستیم حال اسماعیل با خبر بود اونم حالش خوبه یا نه انده کارش نه خب خواهش نداشته به چشای زنگ بزنی که فرار کن تیم بیا اسماعیل خوش خب گفت ماشاءالله کارش عقلش از راسه نه هم نظام تو نه چی اسماعیل بسکنی بیا بعد اسماعیل شام اسماعیل ولکنی اسماعیل شاید زندگی تو راحتی تا اسماعیل دانشه دنبال شی امو اسماعیل انگ نداره الان بخواه بیام روستا دوباره همون قلایلی چی سری ما مثل اسماعیل بیا ما قلایل ای کارل تجربه کردیم میخوایم سری چیده بیا این میخواه هر چه راحت زندگی کنیم تو ما موجبان در ما گفتم خب از بر حلال تو موجبان نه میتونی دفعه که موجبان دارو نه و ده اومه ایدم اومه رفتین تیک چینیه رو در چردی حالا کاری چردین که از اون باید ما بیا خلقی کنیم من دوست نارم خلقی کنیم دل میخواه خوشحال بیممش ما اسماعیل ول بچردین تیمون ما خب خشقام دارم خشقامل میان و اگر گوشت تجیر موجبا بگو بله اسماعیل من خود با اسماعیل حرف نزد سوال جون اسماعیلی خود اگر زنگش نزنی هیچ وقت میام ما دوست از بر رو دوست از بگو بزن بره تیمون بیا امو بیا تبرم بشینیم میگم برای اگر موجبا گوشت تجیر بگو دست سر اسماعیل دست سر اسماعیل من از اون میان خلقی مد اسماعیل میشه اینه هرچه ایره دنبال زندگیش ایره دنبال کارش ایره من یه خواستگاری سیبت سهش ایره اسماعیل همزو بلکنی بردی مثل خوش بکر خوش مداری بیا خمرم نهمی روستای زنی بدمش دست بند کنون که هیچ جاده نه اسماعیلم موجبان گران اسماعیله میخواد بلایلی که به صفحه شما سر اسماعیلم بیا موجا خوش این کانال خوش خواستم باشه چه بدا آسرش بیا شاید اسماعیل هم خوش بخواه شاید صبحی عاشقی چیابون روستا تو باش مخالفت کنی خود نیابون خود تا کردان هر دیش بیان مخالف یا روستای وابو 100 تا 200 درهونه دو تا بچه میگن کار کنی ما همون خشقام حالو تا خشقام میشبره منیاج این با رسمل با از یه جای شکسته وابون یکی باید شروع کنه به یکی دو تا با دیگه رسمل شکستنی بود میخوام از اون کارتون نترک کنم نه چه زمانی تو بگو یه دل دوا بینه رسمله بشنیم ولی من میگم نگران اسماعیلیم اسماعیل خیلی که به ما کمک چه نیتاریم هم یاده چی بگو ما اسماعیل برای پی زندگی ما هم در برابر اسماعیل یه سری وظیفه داریم همونطور که اسماعیل جون شد بخاطر ما به اسم خطری ما مجبوریم اش کمک کنیم تا موقعی که بخوایم ما اش حمایت کنیم اسماعیل همون تایم بی هیچش نبی گوشی زن خبری ساعتی گفت ما مهمونی خوابی آسیمون واسه قلق یه شیرینی من تای مهمون یه میوه من تای مهمون نه اسماعیل اون رو تا پسن هر چه اومد تای میگو پا بچه توره پا همین بکر کشکلو تا یا میوه یه چی بیاره اسماعیل هم خوش گپو آبیره عقلش رسه تصمیم بگیره عقلش رسیخ دیگه نیچه بیامونی بیاونه عقلش نرسه چی کاره چی حالا شاید زندگی تو خوبه من گوشه همه خونی بگو گردی بذار برم اینو بیاونه نیست که الان همه جا سرسبزی بود چند روز کلن همه جا سرسبزی بهتره و فضایل بسته ما این روزی خوب چه هم برم بیا تفیه داریم خیلی برم نه سیه چه زون بیاری خیلی بلو کنیم خب بیا تبره اندقل بشینیم بالا یا بالا همه قطعلی کنیم موجبای خواب باز بس کن نه من بچی کتون چینیه لگه چنم کاری کنیم تو بیا خدقی کنیم من اصلا بس اینا رو حرف اینا رو با تو من میگم هر چه خوش ایتره تصمیم بگیره الان اسماعیل هم خیلی کمکی ما که تا موقعی که بخوای ما در خدمت شید برا باید صبره ماجبا بیا با او تو من
نه سنه ها کاری کنی که بیا های خدقی کنم نه سیچه سوابی دوباره ما اسماعیل نام بیتیم چه هستی چه زنگ لو برداشت شدشان اسماعیل تا الان نومد تیمامن با سی دنیا دوباره شروع کردی آکورا اما نه من هر پس هر چه کردم آن رو همه اومد سر بزن پس هر چه کردم گوش نفتم باید بتیل سول کردی فلان به امان پاوکو رفته وای اسماعیل میری بیا هم زنگ زدن فلان چرا اگه اسماعیل دوشو زنگ زدیم بار بگم مثلا کار اسماعیل ناشون مثلا اسماعیل تا الان نومدی رو خط اسماعیل باید تو بداشت اسماعیل رو اسماعیل اگر ما زنگ زدیم پرسا حال چه کردی بداشت اسماعیل اسماعیل تمام یک کیلومتر تری یه زونی بگو چه ایمان عزت ها پنی تری تو تم کار دستت بریا اسماعیل چه دوباره چی من سیاست کنی مالی را ازو همه چی بگید به ناراحتی نره بیا بسیش که با تو بزنم برام بیا سال نوی خانبار من صدای دست بند کنم که من بتر تبا من نبره مثل انزو های گرادر رو نکنم بتر بیا باش بگو بگم اسماعیل دیدی نی من نیفهمی اسماعیل دیدی نی نام رو اسماعیل من نمیستنم چه ادرو دا قلبو من درو نونم بگم اسماعیل چه شده دوباره اسماعیل مو شو زیاد درو دنس به شو بی ساعت سال بی چیزی بده مردم رو تا پسین که من بخیبه میاه و شیرینی و چینان دیش گفتم بچه‌ل تو من گفتم بچه‌لم کنم بدن بعد رفتم منم رو سامنم همون باقی زد گنیرین دوباره اسماعیل چه شده دوباره یا چی رو حرف میزنی دوباره با سیاست اومدی خیلی سکنی اسماعیل کورن بتنو خدا ما زور اسماعیل کورنه اگه شو زنگ زدین اسماعیل از زیمه در اومد دوباره تو بداشتش بردی دوباره تو بداشتش بردی نیتر از بیا های خدقی کنم اسماعیل بسی که با دست منم دستم خوام بزنم برا نیتر بیا مردایی سفت ایری های گردن ایری تخش قومل شو های رنت جفترل شد های نه با آروم با آرامش باشه حرف بزنید اسماعیل دوباره بداشتش شورد من مطمئنم میخواه خطا عصبانی کنی باش دایدی را بوی یا ماش باش حرف بزنید میخواه عصبانی تختی گو من باغ راحت تا من چی اسماعیل تا جا به گوشی خونی بگو بزا برا بزا برا من روستا همونو دست ما اگر تو صاحب لاجا پای بزنی بگو برا من روستا برا تا با اون هر جای برید گورید یه دوری همون منم روستا بده سیاه بود چی تو نیوی جپاش نیوی میام از زجشون تلاشون چی قسمت بین برام دوباره خون و زور خون بیا اسماعیل بگم برام من روستا زن بسو هر چیز خوش دوست داشتی سونی باید یعنی اسماعیل مو یه کاری راش کنم که من روستا زن بسو اصلا دخالت میکنم برا من ای باغ ماست اسماعیل چه بدایست شوردی برا کورو ما کرما بونم ازم برا موانه تا خود گفتی اسماعیل اونو تاویل دام نه آوردید ایره من باغساش کنی بعد خواهم بسیش کنم برای دایی بگو اسماعیل نتیبینه اتو زودیت بگو چه بدایست اسماعیل وردی بارا میخوام ازت تو کن با خواهم عددسم چی کارش آده تا نوار یه دوباره یا نظامی ما بود دوباره حرفت با عملت یا چی نی کرم من دست میخوام برام من خودم نوری تاویلش نده شما یه زنج اسماعیل بزنم من کورنی من چه بدای دوباره این نام سیدون شد همون لحظه چومه میخواستم بگم اسماعیلی نیسته دونستم به نقشه اومه ولی بعد حدثیت گفتم محل ننه حدث خواستم قانعت کنم که اسماعیل خوش گپوی تنیسی خوش تصمیم میگیره بازن خطزه الو اسماعیل کورنی این نزدیک لوکسیته ولی بیا اون باغ دوش تا الان نرینی دوباره به اون میلی ایمان از یه تکنیک اسماعیل تشتانه بیا اون باغ تا من یکی خواب گتسمو همون رو واسه هذا خیلی همون مورد چیزی گفت خب بیا اون باغ خدا خب داری تیمانه خب من گفتم چرا شونم اسماعیل خب من هرچی قانع کنم مثل بسای ساقای هرچی جایی ریزی میدم
میوین مرد درش اسماعیل دست به دست ایز نکرد اصلا چردم من ایسی اسماعیل دیگه دوشه و تالا نشستم بی با خوب فکری کردم که تصمیم مهمی گیر افتمه یعنی تصمیم اصلا چی گیر افته تصمیم گیر افته که بیاد پی جوش کارا جوش اندام هر چه تداشی کنسی خود دیگه گوشت نیجرم گوش جو میجرم خب من گوشش بخوب من اصلا دلم نیخوا بیاد ایت زندگی کنی نیجمش بیاد ایت زندگی کنی یعنی تو یعنی سر زنازه غیر راه یعنی اسماعیل باید همونو بخون دست بعد اون همون رو همون قد چطور نگران اسماعیلی ده برابرش ماجبا نگران شد ماجبا بیشتر تلاش کن تا اسماعیل حالش خوب و اسماعیل زندهش خوب اصلا من خورد نکنید این مدوش اسماعیل بیاری من گوشش بکن ما بشوره بخوام من گوشت چه بخونم فلان کنم ماما مدوش بگو گوشا با اون بجه برامون رو تا زندش ببینی وقتی گونسه این همه تلاش کردم زد چشم رسما برداشتم و اسماعیل بگم بیاد زن بسون اون روستا خمم بکشم اسماعیل اصلا هر چی خوش دوست داشت زن بسون بس از دلش بخوام اون روستا ها خیلی بزنید پاش بگوی نه هرکنه خواستم روستا بود چه خارج از روستا بود ما همش مرد زینمه باید فینال خود عریتری آرومش که رامش که با زوری برنش و زور که بو بیا ده تنو دست دا با زور که موسیقی بیا برایمت او رو عصبی نبود موسیقی تا الان آرومه حرفی زدیم دوشی و من قشنگ با هم سلام علیک کردیم بیا این عصبانیت همینه کنار بیا بریم با مجابا قشنگ بشی حرف بزن با مجابات دوش حرفت مزه با اسماعیل هم بردمش تا 2 ساعته با جا پیزه و چو هم ما فشر میکنه همه چه تا ما فشر میکنه ما غیر جو من دنیا جو میکنم من دنیا زینب با مجابانه میکنم من تو نگران اسماعیل نیستی من نگران اسماعیل من نگران خمم من نگران خمم نه نگران اسماعیل تو نگران خدی چه مثل تو مجابا وردار فرار کم ریا دایلا من نگران خمم نگران اسماعیل نیست ولی ما نگران اسماعیل ایمان نگران خمون نیستیم نگران اسماعیل ایمان اینقدر خودخواه نیستیم که فقط و فکر خمون بود اسماعیل هم زنده خشه داره خشی تره حق انتخاب داره خشی تره تصمیم بگیر من روستایان نمیز شهر بزرگی خود خدونی باید بچه‌ای کشکلو با اون دویش ضبط کنی ما اسماعیل خود دوی ناره با اونش باید حتما چی ضبط کنی من نظر بیا دخمون بیا دخمون میره راحت زندگی کن الان عصبی نوابو ما با عصبانی آبی را بالا بیا تا بریم بالا راحت بشی یه چفه بخواد گرم تابو و در موردی مثلا هم حرفی زنیم با همه توافقی رسیم بیا بریم بالا نیترم دارم بالا تا اسماعیل نیام اسماعیل خزادی از زنیم دو تا چند دقیقه نیام الان تو خیلی سرمایه ماست هم میری آسم تازی تو همه سرمایه آسم باز اینچه مجابا هیچم بزن زرا جو ما چاشری جو بفرما ما با از دست سازمان با مجابا در نیا از اصلا سال مجابا من عصبی چه سازمان باش نیا اصلا روز عیده بیا بریم بالا همونطور که ما اومیم هونه تو تا بیا بریم هونه ما بالا یه دقیقه بشی تا اسماعیل بخواب بیا بریم بشی اسماعیل ملک گولی زنه ماجم شیطان و زلی رهی بو منی درست اسماعیل تصمیم بگیرم من در روانی کردی و خود بهتر روز موردی عصبی آبید مده چدی آبیدم منی درست اسماعیل تصمیم بگیرم 1000 بار اگر خوش اینترسی خوش تصمیم بگیر خشم میگه تصمیم میگیره افتمی من مانعش نیبو من نمیستنم که بخوام از سیاست حرف بزنم سه من گوشش خوندی چه خوش خواست تصمیم بگیر بیا ملیوز گوشت ایجره گوشش شاده تا به تو زینه بگیر بیا ملیوز هست بگوی یه سر ماه 5-6 ماه چه دته تو ملیوز هست بگوی بیا باید با اون زندگی کن حالا من ترون ایسا داشتم برام بار کارجری کنم بعد وقتی کنم ولی سوم بشین و چه کنم کنم سوا چی یا چه کنید وامو جاخه هر چه دنبال سمخش بجر و برا تو کاری همون چردی که اصلا هیچ وقت فکر نکنیم تو طوری زجر مونده و حرس مونده و عصبانی مون چردی
کاری بدای به سر موردی که اصلا 1% هم نیت اینت فکر کنی ساعت چه خون؟ ارتبای ما ارتبای ما رابیومه مدوز با اون رفتار بچردی هی سند مدزیمونه انا مدزیه اینا مدزیه شروع مچردی به نقشه چسیفه الان ما راحت این روستا زندگی کردیم بازم شروع که همون گپن زش چایزه برسون برام بشی آمو بشی تو حالا تا اسماعیل بیامنه مثلا من اصلا حرف رو باید بکنم میام خب بشی بشی گم گوش جوود هیچ نخون که فرار کنه بسش که بیا با گوشتی که ریگه چه بیت راه نتونه یه نتونه ببین تا اسماعیل بیا شاید اصلا اسماعیل تصمیم گرفته بود طرف تو بشی تا اسماعیل بیا بشی یه چوه بخواه هوا سرده تجرب کن زی زندگیمون خراب چی تو بهترین زندگی ندارم با اومده خسته ماویت کرد و هیچ هی بیر اذیت مکری و زرزمون بود الان چه اسماعیل من هر تصمیم میگیره هم قبول که همه قبولی کنه هر تصمیم میگیرو در اگر تصمیم میگیرو خواست واسه تیت دواسی دمو ای پدر پسری نه قیچی کنم و برای دمه یه ایران در ریوا پست خیلی وقت ای کار چردی قیچیش چردی رابطه نه وقتی یومیر اسماعیل دزی و زینبه قطعش چردی وقتی یومیر سنیمان اذیتی چردی قطعش چردی وقتی همه مزرچشون پشتم نبی قطعش چردی تا از همون روز اول تا حالا رابطه نقطعی نه الان تو خیلی ما اذیت کردی آمو با این حالی ما هی ینتید و دلخور نیستی ما گفتم شاید ایشا یه عاشقی صدسی بود خواستم باید ذاتو بود وقتی دیون ها دادت عاشقی تو واقعا سنه دبل تو چه بود گفتم کرمه بینو پابانو گوشم نگیروتی ما معذیت تو شد چه من موچلی همیشه یومیر اذیت موچلی چه تا حالا دست سری ما برداشتید تو ما یا بو مخبتنا من یه روستای خبتنا هرچه مردم بیان هم خندن و برم رفتی نار و ما اسماعیل رفتی نار ما اسماعیل خیلی زندگی خمونه کی تن زندگی خیلی آمو هرچه و من نمی جفر رامزنی ها هرچه زندگی خشه داره هم و خود هم و بقیه احترام منی اسماعیل ما اسماعیل جون اسماعیل بیاد کامل دیگه کرون دلمه هاش درارم سلام بشو کو رفتی که هرچی کنی تا گوشی ننیدی میگویا چی نگرانی بود بیوشی اسماعیل بیوشی رفتم یه ذره کار داشت کو چه جایی تو داری چی کار داری حال اصله ناشتم رفتم یه جایی یه هوایی خب اگر تو اینجا قدم گوشی نخوندیه یا حالا واشی آدم پشت گاز بریسه و در برم بکن میخوام برم من شلال بیزدم چه حال هوایی خواهد آواز کن گوشی نگاه نیستی تایی اگر یه من گوشتو نخونده که اصلا معلم نمید باشه فعلا هم آروم بود شد آروم نیستیم آروم نیستیم تا خود اصلا اصلا ما بود بعد گفتم که میخوام رم کار دارم نیرم تیم موجه باید لیش میوته نه این زیاد مکن سال لوبی ده اومه بریسه این اومه برداشت اومه بروس او دالو علی او دالو تورنا سفی نبیده هم خواستم ده بوت ویده او بنده خدا را دوی شهرداشت اومه دالو 60-70 سالی روی دالو نگیروتن ده نزدیک بیده بوت ویده باشه دست در من نگفتم اصلا این خبرتی اونو میخوام دونم سکنم ده نجران تا بیدم دام من نده من منظور بیدم به زای نناشتم خنری نام من هم بودی قبلش خوب شو بعد گفتم بیخوام رن چه گفتی؟ گفتی خوام نکنم تو یعنی داغ کنم روزگار رو باید تو درم بهش دیگه چی رو باید نو کاری حتی رو مثل تو چیزی نظر ندارم سیکو که تو حرفتونه بزنی که نگوی موجه با هم زنده مداخالتی کنی اسماعیل خب باش حرفه بزن من میرم سرا ایشا که تو حرفتونه بزنی من بیام بیو زینب تمی
خب تو حرفتون رو بذارین هم که نگون زنده اسماعیل ما و ماجبا خرابی کنیم بفرم اسماعیل سای بعد اول چی میگویی سای بعد بدتر داری هرچی بوی یه همین سری بعد بدتر خراب سایه دارم ها؟ من سایه ندارم و سایه تو دارم من کار اینو ندارم دوشم و شما همه الان چاشو داری که ایتنه هرچی بوی دوشی اومده دم گفتم اصلا چینیه لبدر چرده به ولی تو به حل نیدی تو باز این خیلی برچه برسه چینیه قدید من اون روستا رسمه که بچه کوچه واسه به اون شم دوش از افکی با خیشتن نارم با باش تنارم من ده تصمیم میخوام جلوفت چی کنی چی دست میخوام جلوفتی بگو منم من فکر کردم دست میخوام جلوفتی بگو منم بری ای سال نوی خبرای دستم رو روستا بعد بری داخل من فکر تو میخوام به از اون بریسی فرار کنی بری یه زایده یه روز تایده از اون بدینه تا در نظر بیاد اون تصمیم مجروف تصمیم میخوام جلوفت آه تصمیم چنه بگو تا من این تصمیم تو چنه چه جلوفتی فعلا نیگم چنه نیگون فعلا نیگم تا خوبش فکر کنم این فکر چنه از این تا روز زیدت مغز مادر آوردی تا قشنگ باش فکر نکنم بری اپا میخوام این اون از اون بیارم مثلا زینب موجوانه بری تبره بری بزنا بزن لباس تبره داوری بزنا بری هرچی داری بری و تبره مونم بری میخوام این واسه اصلا دل من نیخواد واسی نه دلم نیخوای واسی تو نیتری من از زور بزن. بگو من هر بزن من هر تصمیمی چی خون بزن بزن دری گم بزن در هر تصمیمی چی خون بزن تصمیم بزن در من بزن در بپوش بزن نام در هرچی کوتامان بس در تا نه یعنی نه چشم نبرمیر یعنی بخواه نکنانه بومن من همون تا بس ده بزن نام زیبو من هر تصمیمی چی خون بزن همونه کاری من کش باید داد بزن زیبو رقا زیبو دل برادر به بزن ما کار بود زینب موجوان ندارم خان من همی باغ حسینی خان هر چی کنیم ما همون سر نشو چه رو را گفتم زینب در اومد هیچ همه دستشونه اینو نه هم نه چی ای بو هم نیخ ما باید فکر بزنش که بخواد تو داری لباس مباس تو داری تصمیم گرفتی اسماعیل خیلی بابا بره نه میخوام یه تصمیم میخوام باش فکر خب بیا اگه بانیام بیا من تصمیم چه نگرفتیم تصمیم چه گرفتی که بانیام بگو بانیام ایشا دو تو خواهد که امروز تا ما خنده ایشا دو تا هر دید از حال بطنو اوزو دید آقای من هر دید هرچه آزادانه ایسی خوش زندگی کنه هرچه هم تی خنده هم خود دیونه تره هرچه هم تی خنده طرز فکرش مثل خطه ولی مو که بیل راحت زندگی مونه کنی اسماعیل دیگه نیام باد بگه باد نیخوان زندگی کنم دونه سامیه سه چردم و تو غیر این شب بدی و میچردی غیر گفتم من بر رسم همه روز تا که مردم بچه‌شونه برن عذاب دلشون دستشونه بندی کنیم شام یه گوشم بگیرم و تو گفتم چه تو خواستی غیر اینه ها نه زهیم همین رو می زهیم ایسو زهی بردیم اسماعیل دزی زینب دزی دخواست به دست درمون بیایی ده بده هم مونده که سریم با بیاری 26 ساله زفتی چه وی که اسماعیل دیگه نیا اسماعیل دیگه نیا با کو سازدیم ما برقص بزنه اسماعیل بزنه با وعد گفتم فعلا نیگم که تصمیم بزنه فکر کنید چی میدست بزنه
میلکو بشی اسماعیل با نیا نیخواه اسماعیل ما خان بود بلانکو تای میداری موجا آبو نیخوام یه دنده بود تای لازم بینه همه آرزه کوبه شد من همین شد که هم به کشمه دست نمی آگاه بزنه ها نیا مثلا اصلا نیا اسماعیل آگاه نیا بزنه اتیگم اسماعیل نیا، برا برا. در موقع خون تصمیم برا، مجبور کنم اسماعیل. اتیگم اسماعیل نیا اسماعیل خواهد راز مرد. نمیشه که آزادانه مردم هم میخنده غیر پیچشو بود اسماعیل هم برم سال نوی خبرها یه جای دست بند کنم من امروز هم برم یه جای بده رسیش خواستگار هم برم تمور یه جای برم برا چی نگه بره از رو بدیمو بیا برا بس برا میخوای واسی برا اسماعیل برا کربه و من دست میخوام برم دونستم که تو به همه چی من گوشت کندی دونستم هر چی خواستم یک چینیه لبه کنم تا هی تازه شکل گفتم سال نوی خواستم چینیه لبه کنم تا هی سال جا چی زنی لحظه گفتی بزنه ها برا آخه چی کنی؟ تصمیم همین- نهایی مجرور اتوماتیکه یعنی راج پسرین قطعی کنم بومون سنی داد اومای نورن یعنی روستان خبری کنم تا بیان بریز نصب تو لطپارتو کنه های کار نکردی ما تا الان انگاری کار نکرده ایمان تهدیدی کنه فقط به داستانی ما وردی که حدس تهدید ممکنی دو تنی ترسیم برا برا ولیش کو دستش برا دست مواد داده خسته چه به خدا به زندگی خسابی خوب حال حوصله داری هی مانی تنزیتی بس مجاوا تو زندگی راحتی دارم ما خسته تابی ارتبیلی زندگی راحتی دارم وقتی تنیه آروم 20 سایر زندگی مونه که با خوشحالی وقتی تیه مغزمونه و در بیاری تو خدا دار نیچشی نه؟ برو تو برا. نه زندگی برا ایلی مواز برا بو بیلی برا یا برای منم بو یا برای منم بلانکو برا بیشول برا بزنه نه برا آقای محترم من میخوام نیا از من این نیا هر جای که واسی میخوام که موجود بینه با نیا تو چای میداری میخوام چای بگم. زندگی میداری میخوام خب سیسو نیخی من اصلا سی تو باید آقای محترم من ایره کاری من زحمت من چه چیز ضبطم کنی میره کاری برا میخوام. تو دش کنیا با نیا هر سی ان تلاش کنی با نیا برا بیا رو راتب چشم برا راتب چشم برا راتب چشم برا راتب چشم گوش کنی بیا راتب چشم راتب چشم باش راتب تو باش ده همه یه خواستم روزه برداشت نومن خواستم یعنی هیچ چینیه رو در کنم باز همون چینه کنیه رو ورجشی برداشت نومن کنم منم برا تو خطای من گوششی کن ما خدا کارش کنی. ندارم خوش حق داستی زندگیش تصمیم میگیره تو برا اسماعیلش بیا برا بیا میخواه فکر کنی بتابرین بالا توی غذا مای بخواه بیا فعلا ما را برا بالا برا من تا در قلیاتی خب یکم هوا بخمیر و یکم تا آروم آبوی بیا بالا تا برم بالا بزینم به طرف دیرم میخوابرم او رو به طرف دیرم میخوابم و جای نزیاد کنه و باید به فکر خون باید یه تصمیمی سی خون بگیرم
برم استوى زينا مرة أبو ملا من دل میخواه برم تیبو میخواه زینا مرة باگ ندارم باید به چم تیشو برم در نزدیک یه سال آبی که تیشونم بسش من چند وقت به دنیای به زیاده میشه کارشون ها باید برم خود کنم چون مجتبا مجتبا این اویل از خیت مجتبا یه زینب کیف تنه لباسلی لباس هسته سیچه زینب من یعنی چه این نجم کرد سیچه لباس لجم کرد زینب باید برم اسماعیلم باز حرف خط زید من نیلی به اون میگید تا هر موقعی که تیشابون زینب ازیتی آمده ازیتی بلش کو اسماعیل طوری حرف نزد تو همین انه چله که بری سی لباس لجم کردی بخوام برم خبوتی آیرا هممون ازیتی کنه شما خبره کورو نداری بره باید برم خیلی وشفه کردم تو به خاطر امام ایرو و مامایت کردی کار انجام میده یکی اون بین متعموی آبی تو من مدفاع کردی رفتی سر پاشت بون بسن دجل که مرد آسیب دی من راحتی گو خمرم زینب. حرف نزه اصلا نیلم من نیلم بره با خدا خیلی وشفه کردم میخوام دلم راضی نی بود که با اومی بیایی سینه بهش حاکمه نه تقصیرتنه قبلا که تو نبیدی همی اومه همی طوری عصبانی بی همی طوری همی کار لید یه سال 2 سال همی کار لیکنه خسرش تو نیستی ترا با خودم مقصر بدونی لانی بسی دیل جمع که دیستیسه زینب زود خود بانی مجابا که بیاد تا ماجبا ازیتی بود زینب دارش مطمئنو ماجبا هم نیده برای زینب بده زینب اسماعیل بیا بس کو بیا چیفته با منه داخل لباس لجم کردی برای کرو مجابا ماجبا من اسماعیلی که چه ما چیف شدن چه دیگه خوام برم برای کورو نه دایی چی برای تبو نه با قضی کم بیاری بار اولش نیایی رو کم با نو خودم بهتون مقصر زینب بدونی
حداقل یکی چی کمتر آبو بهتره. حداقل برم همه چی بهم نیایید شانه تی نزیاد کنه گاری من میشه تیتو. از کور معلوم تو برای بوده نیایده ما نزیاد اگر با هونه شین زینه باید برم اگر اومد دوباره اجرده میام جردیم واقعا نگران تو اسماعیل نگران آینده تو میخوام اداره که سخت رو من فرتم بیام تو خیلی سخته این مسیر خیلی سخته تصمیمیت چی گفتی گرفتم شد تا صبح جمعی بچی خبره امیدوارم میشه موفق. ما خیره نیم بالاخره جای سرمانه آیتی داریم چه خوب چه بر ایران تمیم چه خبرت کورا جناب من دوباره مثل برم پی سرنوشت خوب تا آفت نیبومونی باغ واسم و تیاج رفت میچید وقت کم نیارم میداد خیلی البته یاد رفتم من باید کم کم سی زندگی خون یه تصمیمی بگیرم برم پی سرنوشت من نیبو تا آخر من ای باغ واسم درست بهتره تش هستم ولی که نیبو تا آخر بود بدی وقت نیدی همیشه هم کمک یا ما زحمت تنت زوگان کنم چه ما منی با کل من کمچون ساختی و میره هر وقت چون میرو کمچ مو بی پشت مو بی تا تیری بیش زور ناش بیام نیبا تو میگم زحمت تنت زوگان کنم باشه آیام سر تو زنم شاید تا مواظب خطوبون مواظب به ساعت بوزینم باش تمازم خود بو الان که تصمیم تجرفتیه خبره پی سرنوشت رو خود محسید دای سلامتی کنم امیدوارم شما همیشه. موفق هر کمه چی هم خواستی ما هم میره امیدوارم زندگی تو خیلی خوب بیشتر به نهایت اذیتتون نکنم بده تصمیم ما همین خیلی برش فکر رو واقعا نی بود تا آخر عمرم خوام با زندگی کنم میشم صحبت تو دنیا نی بود باز میتش یا هیچ حرفی اینتر آمیزه حالا چه تصمیم تجرفتیه خبره سید آرزوی سلامتی کن هر کمه چی خاصی زنج خون بزن هر کاری داشتی زن خون بزن ماجا با تا هر موقع چه بترم میام میره سر پیدم هر مشکلی هم سی تو پیش اومد با تمام وجودم یان کمک هم مواظب تو هم مواظب بس تو هر مشکلی هم داشتین بیترین همیشه سر من حساب وقت فکر شدی که میتاری وقت خداحافظی کنی من هم مواظب خود تمام خود بو اسماعیل
همیشه با خود دفاع کن زی وقت کم نیا زی وقت نل مجبورت کنه این کار رویشا خوب یاد رفتیم زینب نه برای پیلری که پس انداز کردیم بیا بسیار اسماعیل سب کن اسماعیل وقتی تصمیم تا گرفتی میخوام تصمیم تا دفاع کنی چه ما تلاش کردیم که هرچی آزاد بود بترسی خوش تصمیم بگیر ادا چه تی تصمیم گرفتی میخوام رم پی سرنوشت خون من باید تماعتی کرد دست در نکنه که اینقدر دشت داری کاش بگی باید مفش بشه محکم بود اسماعیل خیلی باید قوی بود موجا باشه تو اسماعیل دست تو خالی ایره می زندگی کنی ادامه طوری نیرن تی بو بیا ما سابق حقوقی دمون این کار تن بگیر این چند مدتی که این کاری کردی یه حسابی سیت باز کردم بی یه حسابی به اسم خود سیت باز کردیم بی که هر چی کاری کردی رتیم شمونی حساب الان یه مقداری داری سی که زندگی تی نظره به چرخون هیچ پیت استفاده نکردی هر چی با کار کردی بی زیب شمونی کار موجا با این کار اگر تن بگیر نیازش داری بگش تی باز نه نه اسماعیلی پیر خطه وظیفه که انجام ده کاری که انجام ده دست مز خطه او اخشتیلاتره سیم بیشتره یه حکت بید دست در نکنه زینب من شرمنده تو آبیم چی تو تی تو خامره و به سلام انشالله که موفق بود راه نبود یان تی تو سر تو بود زینب مواظب خطو بود هر مشکلی داشتی نیتری سر من صاف مثلا تو همه از خطو قوی بود جواب خطوی اسماعیل رفعه سرنوشت خوش جاسوسی سخته من دلم میخواست طوری بلندت میخواست روزی که نه سر ساخت میگره خوش وقتیشو ببینیم تو مجبورا بیتاری برد حتی ناراحت نکن یو بسافرم